این کلیدهای قدیمی کولرهای آبی رو که میشناسید. وقتی زیر باد کولرها با این کلیدها استراحت میکردیم، بعد از یه مدتی دلمون میخواست به یه نحوی بفهمه که ما سردمون شده و خودشون اتوماتیک خاموش میشدن، تا اینکه صبح به جای اینکه سرما خورده باشیم و سردرد داشته باشیم شاداب و سر حال باشیم. ولی متاسفانه اینها این امکان رو نداشتن. ولی خوشبختانه این سالها کلیدهای هوشمندی توی بازار پیدا شده که میتونن با احترام به این پیشکسوت‌ها جایگزین اونها بشن و بتونیم این امکان رو به کولرهای قدیمی آبی اضافه کنیم که قابلیت تنظیم زمان و دما رو داشته باشن، صرفه‌جویی قابل توجهی در مصرف برق و ایمنی بسیار بالایی داشته باشیم. بریم با همدیگه در عرض چند دقیقه نحوه تهیه و تعویضش رو ببینیم. سلام، حسن هستم از کانال اسکیل دد. برای تهیه این کلیدها محبت کنید عباراتی که روی صفحه می‌بینید در اینترنت جستجو بکنید و بسته به نیازتون و میزانی که میتونید براش هزینه کنید یکی از اونها رو انتخاب بکنید. من این مدل رو انتخاب کردم. قیمت این کلیدها معمولا بین 10 تا 30 دلار هست و با توجه به اینکه به خاطر اینکه در زمانهایی که نیاز نیست خاموش میشن، به نظر میرسه در یک دوره گرمایی تقریبا هزینه خودشون رو برمیگردونن. برای شروع مهمترین مسئله‌ای که باید رعایت بکنیم ایمنی هست. حتما کلید مینیاتوری مربوط به این کولر رو قطع بکنید. معمولا 2 تا پیچ روی کاورش هست، اونها رو بازشون میکنیم. در ابتدا یه عکس از پشت این سیستم میگیریم. یادمون باشه سیم‌های ورودی برق قطورترن معمولا و احتمال زیاد این سیمی که قهوه‌ای رنگ هست فاز آبی 0 هست. اینو میتونیم با فازمتر هم چک بکنیم که کدومش فازه. گرچه در کلیدهای جدید فاز 0 رو همزمان قطع میکنن، ولی استاندارد هست که ما دقیقاً بدونیم کدوم سیم 0 هست و 0 رو که به سمت کولر میفرستیم دقیقاً مشخص کنیم که هنگام قطع شدن برق کاملا مطمئن باشیم هیچ برقی توی کولر نیست. ما 0 رو قطع نکردیم، حتما فاز رو قطع کرده باشیم که اگر کسی داره کولر رو سرویس میکنه دچار مشکل نشه. مطمئن میشیم که برق قطع باشه و این فیش ها رو جدا میکنه. با انبر دستی سیم چینی این فیش ها رو میچینیم. اینا فعلا دیگه برای ما کاربرد ندارن. سویچ هوشمندمون رو باز میکنیم ببینیم قسمتی که سیم ها وصل میشه به چه شکل هستن. این مدل این قسمت هاش 2 تا ضامن داره، اینطوری آزادش میکنیم. خب ظاهرا قرار این سیم ها از این زیر وارد بشن و به این ترمینال وصل بشن. باید که این پایه رو هم بازش بکنیم. بعضی از مدل هایی که میتونید توی نت انتخاب بکنید شکل خود یه دونه این پریز ها هستن، دقیقاً اینجا میخورن. میتونید نمونش رو بالا ببینید. به میزان مورد نیازمون سر سیم ها رو لخت میکنیم. در صورت که این ابزار رو ندارید با انبر دست همین کار قابل انجامه. به همه اندازه که نیاز دارید سیم رو بیرون میارید، خیلی فشار ندید که قطع نشه و لختش بکنید. سر اینها رو میپیچونیمشون که هیچ رشته بیرون نمونه موقع بستن که از حد اکثر توان آمپردهی سیم ها بتونیم استفاده بکنیم. اگه قرار کار حرفه‌ای انجام بشه خب بهتره سر لخت سیم ها رو با کاپشو بپوشونیم و بعد داخل ترمینال بزنیم. خب یه مروری بکنیم برق‌های ورودی و 4 تا سیمی که میرن سمت کولر. این داخل هم نقشش هست، همونطور که ملاحظه می‌فرمایید اینجا نوشته فاز 0 ورودی که یه قسمت ترمینال جداگونه هست و 4 تا هم سمت کولر جداگونه هست. این قسمت رو می‌بینید که فاز 0 مشخصاً جدا هست، یه فاصله داریم و این 4 تا که سمت کولر هست. پس این 4 تا این بالا بسته میشن، این 2 تا این پایین. بریم ببندیمشون. هر کدوم رو که بستید مطمئن بشید که اتصال کامل برقرار شده و هیچ سیم اضافه‌ای نداره که اتصال کوتاه به بغلی بشه. تو این مرحله میتونیم یه تست بگیریم برق ورودی به کلید هوشمندمون رو ببینیم به چه شکل است. همین دکمه روشنش هست، به این شکل روشن شد. برق رو قطع میکنیم و خروجی هاش به سمت کولر رو وصل میکنیم. با بی زحمت برق قطع کن. سیم نولش رو هم وصل میکنیم. روی کاورش که نگاه میکنیم تند و کند هست که این قهوه‌ای و مشکی هستن که دقیقا نمیدونیم کدوم هستن. میبندیم، اگر جابجا بودن جابجاشون میکنیم به راحتی و آخری هم که پمپ هست. بعد از اینکه 6 تا سیمش رو بستیم یک بار چک میکنیم که ببینیم همه چیز درست هست. خصوصا دور تند و کند رو ممکنه سیم‌هاش جابجا باشه. تستشون میکنیم، بعد پنل رو روی دیوار فیکسش میکنیم. روی کاورش چک میکنیم، این کلیدی هست که با اون روشن میشه.
و دورای موتور هم با اینها کار میکنن. باید دور تند باشه که خوشبختانه درسته. این هم باید دور کند باشه. از صدای کولر مشخصه که این دور کند خوشبختانه درست هست. برق رو قطع میکنیم و پنل رو فیکس میکنیم. برای بستنش 3 تا سوراخ روی دیوار نیاز بکنیم، یا باربرور پلاک یا همینطور از این پیچ هایی که برای MDF هست و خب به راحتی روی گز پیچیده میشه. سیماش رو جمع میکنیم داخل. قبلا سوراخ‌هاش شده آماده هست. اگر نبود راحت یکم فشارشون که بدید نوک این پیچ ها تیز هست و به راحتی جای خودشون رو باز میکنن و میتونیم اونها رو پیچشون بکنیم. این مدل یه کنترل هم داره که اینجاش هست. این کاورش رو به یه شکلی درش میاریم. میتونیم یه جایی کنارش بذاریم یا کنار تختمون، هر جایی که دوست داشتیم. از پایین فیکسش بکنید و پیچ های اون رو هم ببندید. کاوراشون رو جا میزنیم. دقت کنید این کاورها هر کدومشون به یه شکلی هستن. ممکنه مدل شما متفاوت باشه. یه ضامنی این قسمت هست و این قسمت. دقت کنید که دقیقاً جای خودش قرار بگیره و خب اونو با آرام این فشارش بدید تا کاملا فیکس بشه. یه پیچی هم این بالا داره ببندید. معمولا داخل دفترچه راهنماشون همه چیز نوشته شده. این مدلی که ما نصب کردیم دکمه خاموش روشنش اینجا هست. تنظیم مودش اینجا هست که نیمه اتوماتیک بود، الان سمی اتوماتیک. منوال داره که به صورت دستی تنظیمش میکنیم. اتوماتیک هم هست که خودش تشخیص میده دور موتور به چه شکل باشه. منوال که باشه دقیقاً مثل کولرهای سنتی هست. الان آب وصله که میتونیم آب رو هم قطع کنیم. ببینید پمپ قطع و وصل میشه. دور موتور کم و زیاد میشه. با این یه تأخیری داره، ریلش عمل میکنه و دور موتور زیاد میشه. برای اینکه ما اون رو روی دمای خاصی تنظیمش کنیم میتونیم اینجا با این دکمه ها دما رو بالا و پایین ببریم. اون قسمت مشکی بالا رو ببینید 27 شد، 27 تا نیم، 28. ما این یکی کم میشه، میتونیم دما رو تنظیم کنیم. پایین یه دمای فعلی هست، خودش رو با این ست میکنه. یه دیفرانسیل، یه تلرانسی گذاشتن که از نیم درجه تا 2 درجه وقتی فاصله اینها باشه شروع کار کردن بکنه. و خب تنظیمات دیگه تنظیم زمان هست. من اینها رو خیلی مختصر خدمتتون عرض میکنم چون که ویدیو طولانی میشه اگه بخوام تماشا بگم. اگر علاقه‌مند به تنظیمات کاملش بودید محبت کنید توی کامنت ها بنویسید. قطعا یه ویدیو جداگونه براش تهیه میکنم، لینکش رو این بالا میذارم. در پلیلیستمون هم داخل لیست پخش کولرهای آبی بشید و اگه لینکش اونجا باشه لیست تنظیماتش رو به طور کامل ببینید. چیزی که خیلی پر استفاده هست اینه که رو حالت تایمر بذاریم. الان تایمرش آف هست، آف تایمر رو میبینید و 15 دقیقه افزایش پیدا میکنه 30-45 و میتونید تنظیم کنید مثلا برای مثلا 5 ساعت دیگه کولر خاموش بشه. 1 ساعت تنظیم بکنید و مطمئن باشه که در اون زمان دیگه کولر کاملا خاموشه. گرچه تهیه این پنل یه مقدار هزینه بر هست ولی مطمئن باشید هزینه‌ای هست که در هزینه‌های بعدی صرفه‌جویی میکنه. محبت کنید اگر این ویدیو براتون مفید بوده اون رو لایک بفرمایید و به دوستانتون معرفی کنید و اگر همراه ما نشدید و به این دست ویدیو که کارهای روزانه یک پدر هست علاقه‌مندید همراه بشید و زنگوله رو بزنید. اگر در مورد این نوع پنل ها هر سوالی دارید، تجربه‌ای دارید، محبت کنید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. ممنون که همراه هم هست.